از حمله تروریستی به تالار کراکوس سیتی هال کناری مسکو که باعث مرگ 146 نفر و زخمی شدن بیش از 500 نفر گردید، یک سال گذشت. این حمله بودوباش و فعالیت مهاجران را در روسیه به کلی تغییر داد. به این بهانه 14 تغییرات به قانونگذاری این کشور وارد گردید. ده‌ها هزار تاجیکستانی اخراج شدند. 4 گمانبر اصلی بازداشت شده که همه آنها شهروندان تاجیکستانند، تا حال در بازداشتگاه قرار دارند و مرافعه خود را انتظارند. پیوندان گمانبران از احوال آنها خبر ندارند. نمیدانند که آنها چی حال دارند و آیا با وکیل دفاع تامین هستند یا نه. در سالگرد این حادثه خبرنگاران ازیا پلاس به خانه فریدون شمس‌الدین، دلیرجان میرزایف، محمد صابر فایزов و سید اکرم رجب‌علی زاده 4 گمانبر اساسی این حمله رفتند تا از نزدیکانشان بپرسند که از تقدیر فرزندانشان چی خبر دارند. با گذشت یک سال وضع عائله‌های آنها از جمله دلیرجان میرزایف که یگانه نانآور خانه بود بد شده است. در خانه پدری دلیر والدین او را دریافتیم که از احوال پسرشان هیچ خبر ندارند. حال و سرابان این خانواده برادر میرزایفی بیمار پدر دلیر است که هر روز با کیراکشی روزگار خانواده را پیش میبرد. زندگی ما وزمی خانه ما را نگاه میکردگی اول حالی ما با خبر میشدم این بچه‌مون زنش کسل گوده کش خور و زور گشتی هم دارم کش نبود تش نبود. فقط در تلفن میبینم، هم تلفن قطعی صورت های زدگی کفتگی همه او را نگاه میکنم میبینم، تمام دیگه هیچ. اقلا یک بار به تلفن هم نمیتیشن که گپ زنیم و احوالی و بفهمه. محبوبه شمس‌الدین، خواهر فریدون شمس‌الدین که قبلا گفته میشد بازداشت شده است، بعد تاجیکستان برگشته در مکتب ده آموزگار شده است. او که شوهر و دادر و پدر شوهرش عائله اسماعیلوف ها هم در پیوند به این حادثه بازداشت شدند، گفت از احوال آنها خبر دارد. چند مرتبه خوراک هم برد، ولی از احوال دادرش فریدون اطلاعی ندارد. متاسفانه ما مدت 1 سال میشود دادرم یکم خلقت خبر نیست. ادوکاتشان هم نمی‌نویسند، زنگم نمیزنند، نمیدونیم که وای مرده زنده نمیدونیم. و همه چیز من خواهشمندم که مقصد یکم خبر، اقلا یکم خبر برای همه دل پدر مادرم خیلی معلومات چی اند همین ژورنالیست ها یا که ادوکاتشون باشه که همه آدم مرده زنده خیلی معلومات چی اند. من خواهشمندم همین چیزا میخواستیم ادوکات گیریم نکی گفتن که نمیتونن همین ادوکات ها همین کارا کردن و یا اوج گناه با کلا گرفتگان همین گپورا گفتن نه که من باوری دارم که دادر من همین کارا نکرده. من باوری دارم. خانواده محمد صابر فایزов هم هیچ اطلاعی درباره فرزندانش ندارند. پدرش ذاکرجان فایزов بدون اجازه نواربرداری گفت که در پیوند به این حادثه 2 فرزندش محمد صابر فایزов در روسیه و محمد رحیم فایزov در ترکیه بازداشتند. پسر سیومش ابراهیم فایزov هم در پیوند به این قضیه 9 ماه در بازداشتگاه‌های روسیه بود و حالا او را جواب دادند و به تاجیکستان آمده است. او از تقدیر محمد رحیم فایزov آگاه بوده، پسر کلانیش به دیداربینیش رفته است، ولی از محمد صابر تا حال اطلاعی ندارند. با گذشت 1 سال از این حادثه تا حال مادر سید اکرم رجب‌علی زاده از حادثه خبر ندارد. هرچند هر روز در کجا بودن پسرش را میپرسد، اما پیوندانش با بهانه آنکه به دیگر کشور برای کار رفته است او را آرام میکنند. ولی نزدیکان دیگرش هم از سید اکرم خبری ندارند و نمیدانند که او چی حال دارد و با ادوکات تامین است یا نه. بازداشت او وضع اقتصادی این خانواده را بد کرده است. باید گفت در رابطه با حادثه حمله به کراکوس نزدیک 30 نفر بازداشت شدند و حالا همگی در بازداشتگاه مرافعه خود را انتظارند، اما درباره اتهام و شرایط بازداشت اکثر آنها هیچ معلوماتی وجود ندارد.